دوستان سلام. به کانال پارادوکسیلین خوش اومدید. یه پارادوکس شنیدنی دیگه. میدونیم که پارادوکس‌ها معمولاً جالب و شنیدنی هستند. این بار پروین ادبیات ایران، پروین اعتصامی شاعره بزرگ و رضا شاه پهلوی مؤسس مقتدر سلسله پهلوی. مختصری از زندگی پروین اعتصامی رو میشنویم و بعد روابطش با رضا شاه پهلوی رو. اسم این ویدیو رضا شاه پهلوی و پروین اعتصامی. پروین اعتصامی، شاعره، استاد مسلم سبک مناظره شعری. با نام اصلی رخشنده در 25 اسفند سال 1285 هجری شمسی در تبریز به دنیا آمد. او فرزند یوسف اعتصامی، نویسنده و مترجم معاصر ایرانی و اختر اعتصامی از شاعران دوره قاجاریه بود. در سال 1291 وقتی که 6 سال داشت به همراه خانواده‌اش از تبریز به تهران مهاجرت میکنه. به همین خاطر پروین از کودکی با مشروطه خواهان و چهره‌های فرهنگی آشنا میشه. به ادبیات رو در کنار پدر و از استادانی چون دهخدا و ملک الشعرای بهار میآموزه. در دوران کودکی زبانهای فارسی و عربی و انگلیسی رو زیر نظر پدرش در منزل یاد میگیره و به مدرسه آمریکایی ایران رفت و در سال 1303 تحصیلاتش رو در اونجا به اتمام رسوند. در تمام سالهای تحصیلش از دانش آموزان ممتاز بود. حتی مدتی در همون مدرسه به تحصیل زبان و ادبیات انگلیسی پرداخت. همزمان با تحصیل شعر نیز می‌سرود. پدرش در کودکی اشعاری از حافظ و سعدی رو به اون میداد تا با تغییر قافیه شعر دیگری بسرایه. وزن اون رو تغییر بده تا در سرودن شعر تجربه پیدا کنه. همچنین پدرش گاهی قطعه‌های زیبا و لطیف از کتاب‌های خارجی، انگلیسی، فرانسوی، ترکی و عربی و پس از ترجمه اونها به فارسی، پروین رو تشویق میکرد که اونها رو به صورت شعر در بیاره. به طور مثال، یوسف اعتصامی شعر قطرات سگانه است، شاعر ایتالیایی رو ترجمه و در مجله بهار چاپ کرد. بعد از اون، پروین با الهام از این سروده شعر گوهر و اشک رو سرود. اولین شعرهای پروین اعتصامی در 7 سالگی بوده و برخی از زیباترین شعرهاش مربوط به دوران نوجوانی بین 11 سالگی تا 14 سالگی او بوده. از کودکی پدرش در زمینه وزن و شیوه‌های یادگیری به اون کمک میکرد. گاهی شعری از شاعران قدیم ایران رو به اون میداد تا بر اساس اون شعر دیگری بسرایه. وزن اون رو تغییر بده و یا قافیه نو براش پیدا کنه. همین تمرین‌ها و تلاش‌ها زمینه‌ای شد که با ترتیب قرارگیری کلمات و استفاده از اونها آشنا بشه و در سرودن شعر تجربه کسب کنه. از معروف‌ترین شعرهایی که او در این سنین سروده میشه به شعرهای گوهر و سنگ، ای مرغک، اشک یتیم، کودک آرزومند و بقیه نام برد. شعرهایی که پروین در سنین کودکی می سرود بیشتر دارای محتوای کودکانه و ساده و تخیلی بودند. یکی از شعرهاش در 8 سالگی مناظره‌ای بین نخود و لوبیاست. نخودی گفت لوبیایی را کس چه من گردم این چنین تو دراز. گفت ما هر دو را بباید پخت، چاره ای نیست، با زمانه بساز. یا شعر دیگه‌ای مناظره‌ای بین سیر و پیازه. سیر یک روز طعنه زد به پیاز که تو مسکین چقدر بدبویی. گفت از عیب خویش بیخبری، زان ره از خلق عیب میجویی. پروین شعرهاشو در حضور شاعران و دانشمندانی مثل علی اکبر دهخدا، ملک الشعرای بهار، عباس اقبال آشتیانی، سعید نفیسی و نصرالله تقوی که از دوستان یوسف اعتصامی بودند و برخی اوقات اونها به خونه‌شون میومدن میخوند و مورد تشویق اونها قرار میگرفت. محمد حسین شهریار در سبک شعر نو درباره پروین شعری بلند سروده. پروین اعتصامی در 18 سالگی فارغ التحصیل شد. در تمام دوران مدرسه‌اش دانش آموزی ممتاز بود. البته قبل از ورود به مدرسه فارسی، انگلیسی و عربی رو پیش پدرش یاد گرفته بود. او حتی میتونست داستان‌های مختلفی رو به زبان انگلیسی بخونه. به دونستن علاقه داشت و سعی میکرد در حد توان خودش از همه چیز آگاهی پیدا کنه. به همین دلیل در مدرسه قبلیش ادبیات فارسی و انگلیسی تدریس میکرد. در خرداد سال 1303 جشن فارغ التحصیلی پروین در مدرسه به پا شد. اون تون جشن درباره بیسوادی و بیخبری زنان ایران حرف زد. اعتصامی در قسمت‌هایی از اعلامیه زن و تاریخ گفته: داروی بیماری مزمن شرق منحصر به تعلیم و تربیت است. تعلیم و تربیت حقیقی که شامل زن و مرد باشد و تمام طبقات را از خوان گسترده معروف مستفیض نماید. پیداست برای مرمت خرابی‌های گذشته، اصلاح معایب حالیه و تمهید سعادت آینده چه مشکلاتی در پیش است. ایرانی باید ضعف و ملالت را از خود دور کرده، تند و چالاک از این پرتگاه عبور کند. پروین در 19 تیر ماه سال 1313 با پسرعموی پدرش فضلالله اعتصامی ازدواج کرد و 4 ماه بعد از عقد و ازدواج به همراه همسرش برای زندگی به کرمانشاه رفت.
همسر پروین از افسران شهربانی و هنگام ازدواج با او رئیس شهربانی در کرمانشاه بود. پروین بعد از 2 ماه زندگی با همسرش به دلیل اختلافات روحی و اخلاقی با گذشتن از مهریش در مرداد ماه سال 1314 از همسرش جدا شد. اخلاق نظامی و خشک همسر پروین با روحیه شاعرانه و لطیف پروین کاملا مغایر بود و این دلیل جدایی پروین از شوهرش بود. پروین تا پایان زندگیش با هیچ کس درباره این ازدواج ناموفق حرفی نزد و فقط 3 بیت در این باره سرود: ای گل، تو ز جمعیت گلزار چه دیدی؟ جز سرزنش و بدسری خار چه دیدی؟ رفتی به چمن لیک قفس گشت نصیبت، غیر از قفس مرغ گرفتار چه دیدی؟ ای شمع دل افروز، تو با این همه پرتو، جز مشتری سفله به بازار چه دیدی؟ پروین اعتصامی بعد از طلاق در زمان ریاست عیسی صدیق بر دانشسرای عالی به عنوان مدیر کتابخانه اونجا مشغول به کار شد. خاطره ای از سیمین دانشور در مورد پروین اعتصامی: در دانشکده ادبیات پشت میز کتابداری می‌دیدمش. چشمای درشتش کمی تاب داشت و روسری سر می‌کرد. بیشتر دانشجوها خانم کتابدار صداش می‌کردند و من خانم. اما او یک روز گفت: دانشور، کلیات اوهنری رو به امانت بردی، پس نیاوردی، جریمه میشی. تو اون روزگار ویر اوهنری داشتم و از پایان غافلگیر کننده داستان‌های کوتاهش خوشم میومد. گفتم تمومش نکردم. گفت تو بیار، دوباره امانت بگیر. دانشجوی پسری که بعدها شناختمش دکتر محمد معین بود. کنارم ایستاده بود. به انتظار گرفتن کتاب بیتابی میکرد. گفت خانم پروین اعتصامی گزارش نمیده. هوای دخترا رو داره. خودش بود. غافلگیر شدم. وقتی آدم جوونه انتظار داره که هر آن اتفاق خوشی براش بیفته و اون اتفاق خوش افتاده بود. میدونستم که بایستی میشناختمش. میدونستم که این خانم‌ها رو تو ذهنم، در قلبم، در کل وجودم جایی دیدم، یا باید دیده باشم و یا شنیده باشم. سیر نگاهش کردم. کمی چاق اما غمگین بود. مثل شعرش بلند بالا نبود. سرش که خلبت شد به اشارش به مخزن کتابا رفتم. خواستم دستش رو ببوسم که نگذاشت. چایی که می‌خوردیم 2 تا از بهترین شعرهاش، سفر اشک و مست و هوشیار رو از زبان من شنید. اما نتونستم لبخندی به لب‌های بستش اهدا کنم. حتی حیرت نکرد که قند پارسیش تا شیراز رفته و برگشته. اون روز هیچ کدوممون نمیدونستیم که پایان غافلگیر کننده سال بعد در 15 فروردین سال 1320 در انتظار ماست. پروین به عنوان مدیر کتابخانه از خرداد ماه سال 1315 مشغول به کار شد. علت این کار این بود که پروین فضای دانشسرای عالی و کتابخانه اونجا رو با روحیه خودش سازگارتر میدونست. نظم و ترتیب پروین در کتابخانه زبانزد دانشجوها و استادها بود. علاوه بر این، پروین بر پشت جلد برخی کتاب‌ها اظهار نظرهایی می‌نوشت که شاید هنوز باقی باشه. البته اون کتاب‌ها به کتابخانه ادبیات دانشگاه تهران منتقل شدند. اما انزواطلبی پروین باعث شد اون به کار خودش در دانشسرای عالی ادامه نده و بعد از 9 ماه و از آغاز سال 1316 هجری خورشیدی به کار خودش در اونجا پایان بده. پیش از ازدواج پدرش با چاپ مجموعه اشعارش مخالف بود و این کار رو با توجه به اوضاع و فرهنگ روزگار نامناسب میدونست. پدرش معتقد بود دیگران چاپ اشعار یک زن جوان رو راهی برای پیدا کردن همسر به حساب میارن. اما بعد از ازدواج پروین و جدایی از همسرش به این کار رضایت داد. اولین مجموعه شعر پروین که اون تا پیش از 30 سالگی سروده بود و بیش از 150 قصیده، قطعه، غزل و مثنوی رو شامل میشد. پروین به تشویق ملک الشعرای بهار در سال 1315 دیوان خودش رو توسط چاپخانه مجلس منتشر کرد. ولی مرگ پدرش در دی ماه سال 1316 در سن 63 سالگی اون رو مدت‌ها از کار هنریش باز داشت و درباره پدر خودش چنین سرود: پدران تیشه که بر خاک تو زد دست اجل بود، تیشه‌ای بود که شد باعث ویرانی من. در زمان حیات پروین اعتصامی دولت به دانشمندا، علما و بزرگای علم و ادب مدال‌های لیاقت یا نشان‌های دولتی اعطا می‌کرد. مدالی که نشونه سپاس و احترام دولت از خدمات علمی و فرهنگی فرد مورد نظر بود و بعد دولت اونها رو در مراسمی خاص مورد قدردانی قرار میداد. در سال 1315 مدال درجه 3 لیاقت به پروین داده شد. ولی او این مدال رو قبول نکرد. او حتی پیشنهاد رضا شاه رو برای تدریس ملکه و ولیعهد نپذیرفت. چرا که به گفته خودش اعتقاداتش اجازه نمیداد در چنین مکان‌های حاضر بشه. پروین بعد از رد کردن مدال لیاقت شعر صاعقه ما ستم اغنیاس رو سرود.
سائقه ما ستم اغنیاست. برزگری پند به فرزند داد که ای پسر این پیشه پس از من تو راست. مدت ما جمله به مهنت گذشت، نوبت خون خوردن و رنج شماست. کشت کن آنجا که نسیم و نمیست، خرمی مزرعه ز آب و هواست. دانه چون طفلیست در آغوش خاک، روز و شب این طفل به نشو و نماست. می بدهد شاخ چو گردد درخت، این هنر دایه باد صباست. دولت نوروز نپاید بسی، حمله و تاراج خزان در قفاست. دور کن از دامن اندیشه دست، از پی مقصود برو تات پاست. هرچه کنی کشت همان بدروی، کار بد و نیک چو کوه و صداست. سبزه به هر جای که رویت خوش است، رونق باغ از گل و برگ و گیاست. راستی آموز بسی جو فروش، هست در این کوی که گندم نماست. نان خود از بازوی مردم مخواه، گر که تو را بازوی زور آزماست. سعی کن ای کودک مهد امید، سعی تو بنا و سعادت بناست. تجربه می بایدت اول نه کار، سائقه در موسم خرمن بلاست. گفت چنین که ای پدر نیک رأی، سائقه ما ستم اغنیاست. پروین اعتصامی در فروردین سال 1320 به بیماری حصبه مبتلا شد. این در زمانی بود که برادرش ابوالفتح اعتصامی دیوان اون رو برای دومین چاپ آماده می‌کرد. اما وخامت وضعیت پروین باعث میشه که او در 3 فروردین در خانه بستری بشه. گفته شده سهلنگاری پزشک پروین در معالجش سبب مرگ اون شده. چرا که در شب 14 فروردین وضعیت پروین بسیار وخیم میشه. خانواده‌اش کالسکه‌ای به دنبال پزشک معالجش میفرستن، اما اون نمیاد و سرانجام پروین اعتصامی در تاریخ 15 فروردین سال 1320 در سن 35 سالگی در تهران دار فانی رو ودا میگه و در حرم فاطمه معصومه در قم در آرامگاه خانوادگیشون به خاک سپرده میشه. پروین در هنگام مرگ در آغوش مادرش جان میسپاره. بعد از مرگش قطعه‌ای با عنوان این قطعه را برای سنگ مزار خودم سرودم از او پیدا میکنند که مشخص نیست او چه زمان برای سنگ مزار خودش شعر سروده که اون قطعه رو بر سر مزارش نقش کردند. این که خاک سیهش بالین است، اختر چرخ ادب پروین است. گرچه جز تلخیز ایام ندید، هرچه خواهی سخنش شیرین است. صاحبان همه گفتار امروز، سائل فاتحه و یاسین است. دوستان به که ز وی یاد کنند، دل بی دوست دلی غمگین است. خاک در دیده بسی جان فرساست، سنگ بر سینه بسی سنگین است. بیند این بستر و عبرت گیرد، هر که را چشم حقیقت بین است. هر که باشی و ز هر جا برسی، آخرین منزل هستی این است. آدمی هر چه توانگر باشد، چون بدین نقطه رسید مسکین است. اندر آنجا که قضا حمله کند، چاره تسلیم و ادب تمکین است. زادن و کشتن و پنهان کردن، دهر را رسم و ره دیرین است. خرم آن کس که در این محنتگاه، خاطری را سبب تسکین است. بعد از مرگ پروین، مراسم رسمی دولتی به مناسبت بزرگداشتش برگزار نشد. مدیر کانون زنان ایران به دلیل برخی مسائل سیاسی از برگزاری مجلس یاد بود برای پروین تو اون کانون خودداری کرد. از پاسخ محرمانه فرمانداری قم در تاریخ 18 فروردین سال 1320 به تلگراف وزارت کشور در مورد حمل جنازه دختر اعتصام الملک به روشنی میشه دریافت که دستگاه امنیتی رضاشاه نسبت به او حساسیت داشته. این حساسیت میتونه ریشه در رد کردن نشان لیاقت توسط پروین داشته باشه. اما بعد از برکناری رضاشاه از قدرت و به حکومت رسیدن محمد رضا شاه، دوستان و علاقه‌مندان پروین به مناسبت نخستین سالگرد مرگش در فروردین سال 1321 مجلس یادبودی براش برپا کردند و با سرودن شعر نسبت به سکوت و بیمهری دوران استبداد در حق پروین واکنش نشون دادند. 25 اسفند ماه در تقویم رسمی ایران به مناسبت سالروز تولد پروین اعتصامی، روز بزرگ داشته پروین اعتصامی نامگذاری شده است. دوستان در اینجا به پایان این ویدیو میرسیم. تا یک ویدیو پارادوکس دیگه از شخصیت‌های مشهور تاریخی و هنری معاصر کشور عزیزمون ایران شما رو به خدای بزرگ میسپاریم. وقتتون بخیر و با امید دیدار.